بسم الله الرحمن الرحیم. پدیده شناسی قرآنی. مؤلف استاد علی اکبر خانجانی. کتاب دوم، مبانی پدیده شناسی قرآنی، صفحه 39. 107. پس پدیده شناسی همان رئالیسم است، یعنی راه و رسم عرفانی همان راه رسیدن به واقعیت هستی جهان است. 108. یعنی انسان غیر عارف انسانی ایدئالیست و خیال پرداز و اسیر اوهام و اشباح و تصورات باطل است و این یعنی ضلالت که اساس ظلم و ظلمت است. 109. آنچه که بهشت و درجات آن نامیده می شود همان حقیقت واقعی جهان هستی است. بنابراین دوزخ و برزخ دو وضعیت غیر حقیقی و ظلمانی و موهومی فقط برای انسان بیگانه از خویش است و این است که آنچه که جاودانه است بهشت است و جاودانگی دوزخ فقط توهمی حاصل از پندار انسان ظلمانی است، زیرا انسان صاحب روح است و همه امور را جاودانه می‌یابد. 110. بنابراین آنچه که رشد انسان نامیده می شود راه رسیدن به واقعیت وجودی خیش و جهان است. این همان جریان خلقت روحانی و عرفانی اوست در حیات دنیا و آخرت. 111. انسان در تسخیر جهان است، زیرا معلول و مخلوق طبیعت است در خلقت قدیم خیش و بایستی از این وضع نجات یابد و از جهان پاک شود و این خلقت روحانی و عرفانی اوست. این همان ماجرای تزکیه نفس و تقوا و طهارت نفس است تا به عدم خود برسد و از آستانه عدمش وجود را و خدا را بخواهد و وجود الهی یابد تا بتواند جهان هستی را به عنوان نشانه خدا درک کند و ببیند و این درک بهشت هستی است. 112. پدیده شناسی در قلمرو فلسفه و منطق و کلام و تفسیر و تعبیل هرمنوتیک غایتی جز نیهیلیسم و نیست انگاری ندارد. آن هم یک نیست انگاری خیالی و ذهنی و این به راستی همان نیست انگاشتن است و نه نیست یافتن و نیستی را تجربه و حس کردن. 113. تجربه باطنی و روحانی نیستی همان درک بادی فنا در عرفان است که منجر به یافتن بقای الهی می شود در فنای خود و این است که عارف واصل با جهان آیات و بینات و حجتهای الهی روبرو می شود. 114. پس کل قرآن کتاب پدیده شناسی است. 115. مکتب وحدت وجود حاصل درک و تجربه عارفان از واقعیت الهی جهان است که جهان هستی را تماماً آیات خدا می‌یابند، زیرا عارف خود خلیفه خداست و بر جای او نشسته است و لذا عارف به تماشای خودش در جهان مشغول است و این مقام عبادالله الصالحین است، یعنی کسانی که به صلح و وحدت با جهان رسیدند، زیرا جز خود را نمی بینند و انسان با خودش دعوایی ندارد. 116. ولی عارفان یا اصحاب اعراف خود در بهشت خود در این دنیا وارد نمی شوند، ولی بر آن اشراف و نظارت دارند و بر پل صراط بر مرز بین بهشت و دوزخ شاهدند و با اهالی این هر دو جهان رابطه دارند و آنان را به صورتهایشان می شناسند و بسیار دلشان می خواهد که در بهشت باشند. ولی عارفان بهشت خدا را برای رضای خدا زیر پا نهادند و رسالت عرفانی دارند و این سخت ترین رسالت انسان در جهان در رابطه با خداوند است که به مراتب از رسالت انبیای الهی شاق‌تر است، زیرا خداوند را عاشقند و لذا اینان رسولان عشق هستند و معرفی کنندگان و شناسندگان نشانه های خدا در جهانند.
117. بلایت به جانم ای عزیز دلم، ای خالق و رب و یاور و راه نمایم. این است ذکر و فکر اصحاب اعراف بر صراط. 118. خداوند در میان مردم محکوم به نابودی است و عارف سپر بلای خدا در مقابل مردم است. بلای او را به جان می‌خرد تا او را در میان خلق آشکار کند. این سپر بلای ظهور آیات و حجتها و نهایتاً جمال خدا در میان خلق است. 119. انبیای الهی مدافع و معرف و مبین آیات الهی به خلق بودند، ولی عارفان و اولیای خدا معرف جمال خدا به خلق هستند. 120. انبیا آدرس خدا را به مردم نشان می‌دادند و اولیای او هم خود خدا را آشکار می‌کنند از وجود خیشتن و خود سپر بلای ظهور اویند و شهید این ظهور. 121. انبیا بشارت ظهورند و اولیا هم محل ظهورند و این دو درجه و مرحله از پدیده شناسی است: پدیده شناسی نمود و پدیده شناسی وجود. 122. رسالت انبیای الهی چیزی جز پدیده شناسی و شناساندن پدیده ها به مردم نبوده است. پدیده ها به عنوان نشانه های وجود که همان خداوند است. این رسالت در اولیای الهی کامل شده است. 123. اولیای الهی و عارفان کامل محل حضور و ظهور همه پدیده ها و آیات الهی و نهایتاً محل حضور و ظهور جمال ذات پدیده ها هستند، یعنی ظهور پدیده آورنده پدیده ها. 124. آنچه که معجزات نامیده می شود که کرامات شعبه‌ای از آن است، در به ورود به پدیده شناسی است تا مردم از منظر این پدیده های شگرف و استثنایی متوجه سایر پدیده های عادی شوند. یعنی معجزات در خدمت شناخت پدیده های عادی بودند، یعنی پدیده های عادی مقامی برتر از معجزات دارند. 125. همه عصاها عصای موسی هستند، همه دستها ید بیضا هستند، همه شترها ناقه صالح هستند، همه درختها درخت موسی هستند و همه انسانها روح الله و کلمت الله هستند و همه می توانند شق القمر کنند و به معراج به دیدار خدا بروند. هر کشتی یک کشتی نوح است و هر خانه‌ای می تواند خانه کعبه باشد و هر انسانی می تواند و باید یک ابراهیم و موسی و عیسی و محمد باشد و بالقوه هست و هر زنی یک مریم و هاجر و فاطمه است و باید باشد. هر انسانی باید یک پدیده غیبی و ماورای طبیعی و الهی باشد، یک نشانه خدا بر روی زمین. 126. همه معجزات از بطن پدیده های عادی رخ نمودند، از درخت، عصا، سنگ، شتر و انسان. یعنی نور وجود از بطن نمودها آشکار شدند تا به انسان بفهمانند که هر چیزی در جهان بسیار بیشتر و برتر از آن است که آدمی در میابد و میبیند و میپندارد. و تعالیم انبیای الهی برای رسیدن به چنان حدی از ادراک و احساس و شعور است که بتوان از بطن نمود چیزها به حضور وجود رسید و خدا را از مخلوق درک و مشاهده نمود. 127. و علی نخستین و کاملترین انسان تربیت شده دین خداست که توانست از هر پدیده‌ای خالق را دریابد. یعنی هر پدیده‌ای را یک اعجاز ببیند، همانطور که میگوید در هر چیزی اول خدا را و سپس آن چیز را میبینم. و لذا علی علیه السلام را میزان انسان نامیدند. 128.
انسان تا به هستی جهان نرسیده هستی انسانی خود را نیافته است و پدیده شناسی راه هستی یابی است. به هستی رسیدن همان به بهشت رسیدن است. بهست یا بهشت. 129. بهشت عرصه حضور خدا از همه پدیده ها و موجودات است. در بهشت هر چیزی الهی است. بهشت عرصه اعجاز موجودات است و در آنجا هر چیزی همان است که هست به طور جاودانه. ولذا هر چیزی در نظر انسان تحت اراده کن فیکون قرار دارد و هر چه که انسان در بهشت اراده کند می شود. یعنی در بهشت انسان به الوهیت هستی رسیده است و بهشت قلمرو به خلافت الهی انسان به فعل است. به بیان دیگر انسان در بهشت در قلمرو اجابت مطلق و آنی از جانب خداوند قرار دارد، زیرا حضور او را در هر چیزی در میابد و لذا با خدایش مربوط است. 130. بهشت حضور خداست از منظر معرفت بشری. بهشت یعنی جهان پدیده های بکر و اصیل و بدیع و نو به نو و هر چیزی در هر آن یک پدیده نو است و این یعنی خلاقیت مطلق جهان در نزد انسان. 131. و کوه‌ها را ساکن و راکد می‌بینی در حالی که چون ابرها و بادها در حرکت و روانند. قرآن. این یعنی پدیده شناسی و آیه شناسی. 132. آنچه که قیامت نامیده می شود واقعی ظهور پدیده هاست که نهایتاً به ظهور جمال خداوند می انجامد که ذات واحده پدیده هاست و جمال واحده وجود مطلق. 133. آنچه که معجزه نامیده می شود حقیقت عریان پدیده است که از طریق نزول آن روح بر بینندگانش موجب شهود می گردد و لذا اکثر شاهدان معجزه به اقرار قرآن کریم پس از وقوع مشاهده اعجازی آن را منکر می شوند و می گویند که این یک چشم بندی و جادو بوده است که آنی به آن مبتلا شده. 134. این انکار رسالت و حقانیت انبیا و اولیای الهی و انکار اطاعت حکم خداوند موجب انکار معجزات می شود. وگرنه همین کافران اتفاقاً بسیار مشتاق جادو هستند و لذا به انواع خرافات مبتلا می شوند. ولی این به اصطلاح جادو را چون از جانب خداست منکر می شوند تا از اطاعت او سر باز زنند، در حالی که این جادو نیست، بلکه به آنی به واسطه نزول روح چشم دل آنها باز شده و چشم غیب بینی و در واقع چشم واقعیت بینی و حق بینی میابند تا باور کنند که جهان هستی بسیار برتر از آن چیزی است که میپندارند تا به عالم غیب و وجود خداوند اقرار کنند. 135. وقوع معجزه اساساً در وجود شاهدان است و لذا آنها این حالت را چشم بندی و جادو شدگی می نامند و لذا اصولاً انبیا و اولیای الهی را جادوگر و مؤمنان را طلسم شده می نامند. هرچند که به اقرار قرآن کریم همین کافران در خلوتهایشان نجوا کنان می گویند که ای کاش ما هم مثل مؤمنان می بودیم، یعنی مثل آنها دارای آرامش و قرار و عزت نفس می بودیم، البته بدون اینکه از احکام الهی اطاعت کنیم. 136. در حقیقت در آن لحظاتی که کافران مواجه با معجزه‌ای می شوند دارای احوال کشف و شهود عرفانی می شوند تا قدرت ایمان و روح را باور کنند و به سوی آن گرایش یابند. 137. عامه مردم مسلمان و بلکه علمای دین میپندارند که وقایع و قصص قرآنی برخی مربوط به اعصار گذشته و تمام شده است و مابقی هم مربوط به قیامت است.
پس مردمان را در عصر حاضر در دوران ختم نبوت و غیبت امام هیچ کار و ارتباطی با قرآن نیست و بدین ترتیب قرآن یا قصه های پیشینیان است یا پیشگویی قیامت. و اما در حال چیست؟ و زندگی یک مسلمان در واقعیت این دوران ربطی به قرآن ندارد. آیا چنین است؟ 138. هرگز چنین نیست. هر آنچه که درباره پیامبران و مردمان در اعصار گذشته آمده است در هر دورانی درباره مؤمنان و جامعه مصداق دارد و جاری است، و بلکه هر آنچه هم که درباره قیامت است برای مخلصین و عارفان در آخر الزمان که روز 50,000 ساله قیامت است جاری است. پس همه حوادث گذشته و آینده در قرآن در همه دورانها در عصر ختم نبوت به تمام و کمالش جاری است و بلکه بسیار شدیدتر و کاملتر. 139. شرح احوال و حوادث زندگی انبیای الهی و مردمان در گذشته امری جاری است در همه اعصار، وگرنه قرآن را چه کار با زندگی بشری در عصر ختم نبوت؟ 140. متاسفانه اکثر علمای دینی ما میپندارند که فقط احکام شرعی در قرآن مربوط به زندگی مسلمانان در عصر ختم نبوت است و بس، در حالی که احکام شرعی قرآن شاید بیش از 1% از قرآن نباشد. 141. آدم و ادریس و نوح و ابراهیم و موسی و عیسی و محمد و اقوامشان انواع و درجات و طبقات و مقامات نفس بشر در تاریخ هستند. عارف بزرگ ما ابن عربی در فصوص الحکم این حقایق را به درستی آشکار کرده است. هر مؤمن سالک سیر الله همه این درجات و مقامات و طبقات وجود را می‌یابد و تجربه می‌کند و مشاهدات و حوادث و معارفی مشابه آن مردان خدا را در زندگی می‌بیند و می‌فهمد و می‌شود تا به محمد می‌رسد که انسان کامل است و معراج او را نیز در درجه ای در می‌یابد و نبوت در او ختم و کامل شده و به امامت رسیده و علوی می‌گردد. این سیر تعالی درباره زن نیز مصداق دارد. همه امتهای انبیای الهی امروزه نیز بر روی زمین زندگی می کنند و همان ماجراها را در شرایط زیستی خود دارا هستند. 142. انبیا و اولیای الهی ظهور درجات نفس مؤمنه انسان در جهان هستند. نفس آدمی، نفس نوحی، نفس ابراهیمی، نفس ایوبی، نفس یوسفی، نفس موسوی، نفس عیسوی، نفس زرتشتی، نفس بودایی، نفس سقراطی، نفس افلاطونی و نفس محمدی، و نیز نفس هاجری، نفس ساروی، نفس مریمی و نفس فاطمی. 143. و همچنین است نفس فرعونی، نفس نمرودی، نفس لوطی، نفس سمودی، نفس عادی و امثالهم. 144. قرآن هر آن آیه به آیه بر روی زمین جاری است، همانطور که خود می‌فرماید دین هر آن واقع است. قرآن کتابی زنده و ناطق همه دوران هاست و شناسنامه همه انسان هاست. 145. این اساس پدید شناسی قرآنی و قرآن به عنوان یک پدیده است. 146. آن آیاتی که بر دل و مغز پیامبر اکرم صلی الله نازل می شد نشانه هایی از قرآن بود، و اما آنچه که در کتاب هایی که نامش قرآن و در دست مسلمین است میابیم نشانه هایی از آن نشانه هایی است که بر پیامبر نازل شد، نشانه ای از نشانه. 147.
از طریق این قرآن کاغذی می توان به آیاتی که بر محمد نازل شد رسید و از آنجا به اصل قرآن و کتاب رسید که همان لوح محفوظ است که به واسطه آن کن فیکون شد و تمام هستی رخ نمود. کتاب وجود. 148. و اما هیچ کس بدون معرفت نفس و بدون امام حی و یا هدایت ربوبی قادر نیست که از قرآن کاغذی به قرآن محمدی و از آنجا به قرآن کتاب برسد. 149. در قرآن می‌خوانیم که مثلا بر موسی کتاب نازل شد و فلان کس را کتاب دادیم و یا برخی از مخلصین صاحب کتاب شدند. این آن کتاب است، یعنی کتاب وجود که از طریق معرفت نفس و سلوک عرفانی این کتاب به تدریج خوانده می شود که کتاب وجودت را بخوان که تو خود برای خواندنش کفایت می کنی. قرآن. 150. بنابراین فقط انسان عارف می تواند آیات قرآنی را دریابد و قرآن را لمس و درک کند و لا غیر. 151. خود قرآن مطهرون را کسانی می داند که می توانند قرآن را لمس و درک کنند و لا غیر. و مطهرون یعنی پاکان، و پاکان هم جز اصحاب اعراف نیستند که از هراس دوزخ و شوق بهشت مبرایند و این است پاکی. زیرا همه ناپاکی های آدمی حاصل ترس از عذاب و نابودی و شوق به لذت و عیش ابدی است و عارفان در ورای بهشت و دوزخند و بر هر دو احاطه دارند و قرآن وصف این دو جهان است و اهالی آن و روندگان به سوی آن. 152. پس پدیده شناسی قرآنی فقط کار عارفان است و بس، و قرآن را به عنوان یک پدیده‌ای که جامع همه پدیده های جهان است فقط عارف درک می کند در درجات معرفت. 153. پس همه مقامات قرآنی در علم و حکمت و عرفان و فقه و تعبیل و فرقان جملگی متعلق به عارفان است که دارای علم لدنی و از نزد خویشند و ربشان خداوند است. زیرا قرآن وجود خویش را یافته اند و می‌خوانند به مصداق این آیه که و کتاب وجود خود را بخوان که فقط تو لایق خواندن آن هستی. 154. صاحبان کتاب در قرآن همان عارفانند که برخی از انبیای بزرگ نیز به آن رسیده بودند. پس مقام عارفان هم ردیف انبیای بزرگ الهی است و بلکه در آخر الزمان دارای مقامی برتر در نزد خداوند هستند به مصداق کلام رسول خدا که در آخر الزمان مؤمنانی از امت من ظهور می کنند که انبیای سلف به مقامشان در نزد خدا غبطه می خورند. این مقام کسانی چون حلاج و بایزید و ابن عربی و مولانا و روزبهان و عطار و حافظ است و عجبا که اکثرشان ایرانی هستند که پیامبر اسلام وعده این امر را هم داده بودند که عجم یعنی قوم سلمان فارسی علم را در آسمان ها خواهند یافت. 155. عارفان همان قرآن ناطق هستند و حاملان کتاب که اصل قرآن است به مصداق علیین در قرآن که به زعم قرآن کتابی زنده اند و در نزد پروردگار خویشند که مقامشان از مقربین برتر است و مقربین در کمال قرب به علیین میرسند که سرسلسله همه آنها ائمه اطهارند و علی علیه السلام. 156. پس عارفان استمرار امامت در دوره غیبت امام زمان می باشند و برترین پدیده های دوره آخر الزمان در جهانند. 150. عارفان خود نور پدیده شناسی و قرآن فهمی و خدا شناسی می باشند. 158.
پس تحت شعاع نور عارفان است که میتوان پدیده های جهان و قرآن را شناخت و به آن راه یافت. 159. در مطالعه مجموعه آثار این جانب حشر با انبیا و اولیای الهی رخ می‌دهد و بسیاری از آیات غیبی کشف و شهود می‌گردد و بلکه خداوند دیدار می‌شود. این اعتراف صدها تن از مطالعه کنندگان این آثار است. یعنی این آثار آینه پدیده شناسی عرفانی هستند و بلکه نوری است که تحت شعاع آن پدیده ها حقیقت وجودی خود را آشکار می سازند. و این بدان معناست که این آثار به مثابه نزول دگرباره قرآن و تورات و انجیل و اوستاست و لذا صفاتی چون حکیم و عزیز و کریم و عظیم و مبشر و هادی و مجید و علی و مبین که متعلق به قرآن است در این مجموعه آثار به وضوح جاری است و درک و دریافت می شود. و آدمی به حکمت و عزت و کرامت و عظمت و بشارت و هدایت و مجد و علویت و روشنایی می رسد. و بسیاری اذعان کردند که در حین مطالعه این آثار با تمام وجودشان خداوند را درک و دیدار کرده اند و به مستی غیر قابل توصیفی رسیده و از همه گرفتاری ها و افسردگی ها و دغدغه ها و بنبست ها نجات یافتند. 160. همه قصص قرآنی به طور بسیار کوتاه و رمزوار و اشاره بیان و شرح شده است، به گونه‌ای که تقریباً هیچ چیز روشنی از هیچ واقعی درک و معلوم نمی شود و اگر به یاری احادیث نبوی و علوی نمی بود ما هیچ یک از سرگذشت انبیا و حوادث اقوام بشری را نمی دانستیم. این بدان معناست که این قصص جمله به قصد به یاد آوردن ذکر شدند و لذا پس از هر داستانی فوراً مؤمنان دعوت به ذکر می شوند که اصل واقع را در خیشتن به یاد آورند و لذا مکرراً گفته می شود که فقط اندکی می توانند به یاد آورند که مؤمنانند. و این راز پدیده شناسی قرآنی است و درک اسرار و حوادث قرآن به یاری ذکر و کشف و شهود. و حتی وقایع مربوط به قیامت نیز چنین هستند که مؤمنان بایستی اصل واقعه را به یاد آورند. و حتی وقایع ازلی خلقت هم چنین است و این است که قرآن را کتاب ذکر یا به یاد آوردن نامیده است خود قرآن. و ذکر اساس کشف و شهود عرفانی است و قرآن جز از این وادی در لمس نمی شود، آن هم به واسطه مطهرون یعنی پاک شدگان از دنیا و فنای از خود یعنی عارفان. و لذا هر نوع برداشت و ادراک از قرآن غیر از این راه منجر به گمراهی یا رسوایی می شود که اکثر به اتفاق تفاسیر موجود در جهان اسلام از این دست هستند. 161. و عجبا که تفاسیر گمراه کننده و ظلمانی و مفسرین این چنینی عموماً کشف و شهودهای قرآنی که همان تعبیر هستند را تفسیر به رأی می نامند و ترد و لعن می کنند و لذا عارفان را مرتد و زندیق می خوانند و حکم قتلشان را می دهند، حالان که این اتهامات لایق خودشان است. آنها هر ادراکی از قرآن را که با فرمولها و محاسبات قیاسی آنها در فقه و کلام و فلسفه و صرف و نحو و حدیث مطابق نباشد تفسیر به رأی می دانند. 162. قرآن به لحاظی یک کتاب تاریخ است که تاریخ ازل تا ابد جهان هستی را شامل می شود که دارای 3 بخش است. بخش اول آن که تاریخ خلقت است و قبل از خلق آدم رخ نموده است. بخش دوم آن که مربوط به تاریخ آدم بر روی زمین است و بخش سومش که مربوط به تاریخ ما بعد از آدم در جهان است. این 3 بخش از تاریخ را می توان تاریخ خلقت، تاریخ بشریت و تاریخ قیامت نامید که بخش اول و آخرش تاریخ متافیزیکی است
و بخش میانی آن تاریخ فیزیکی انسان است که تاریخ تمدن است. 163. و عجبا که میتوان تاریخ متافیزیکی جهان در قرآن را، یعنی تاریخ خلقت و قیامت را، به واسطه تاریخ فیزیکی بشر به یاد آورد و حتی شهود نمود. و این خاصیت قرآن به عنوان یک کتاب است. 164. یعنی به واسطه قرآن میتوان به پدیده های عالم غیب و حوادث و حقایق ما قبل و ما بعد انسان در عالم ارض رسید تا سرحد مشاهده. 165. پس قرآن به راستی تنها کتاب پدیده شناسی مطلق جهان هستی است که پدیده شناسی جهان ما برای طبیعت را هم شامل می شود و از زمان فرا می رود و لذا به پدیده شناسی ما برای دهر می رسد. 166. پس قرآن پدیده شناسی لا مکان و لا زمان را هم شامل می شود. 167. همانطور که گفتیم این قرآن کاغذی یکی از سه راه و روش دستیابی به قرآن حقیقی به عنوان یک پدیده لامکانی و لازمانی است و آن دو روش دیگر همانا وادی معرفت نفس و وادی ارادت عرفانی در رابطه با یک عارف واصل است به مثابه امام حی. 168. قرآن کاغذی قرآن صامت است، عارف واصل هم قرآن ناطق است و معرفت نفس در مرحله معرفت قلب هم قرآن شاهد یا قرآن بصیر است. 169. و این است که پیامبر ما در کتابش قرآن می‌فرماید که پروردگارا ببین که این قرآن در میان امت چه مهجور و مفقود و متروک است، وگرنه که قرآن کاغذی در منزل هر مسلمانی هست و در عصر خود پیامبر هم که ورد زبان مسلمانان و ترجیع بند کلام روزمره‌شان بود. پس منظور قرآن حقیقی است که صورت زمینیش علی و امامان و عارفان کامل بودند و همواره مهجور، و صورت آسمانیش را هم که جز اهل الله دیدار نمی کنند که در عصر رسول اکرم همان جمال در نقاب فاطمه اطهر بود که جز انگشت شماری لایق دیدارش نبودند که اکثرا همان اهل بیت بودند و یک عجمی به نام سلمان. 170. پس قرآن هم همچون همه پدیده های جهان هستی دارای هویت ازلی و ابدی انسان است در دو تجلی آدمی و حوایی، همانطور که حتی جن و شیاطین و ملائک هم در عرصه ظهور دارای صورتی بشری هستند، حتی جبرائیل و عزرائیل و میکائیل و اسرافیل که حاملان عرش و ملائک مقربند. 171. قرآن یک کتاب است و انسان هم یک کتاب جاندار، همچون کتابی که خود می نویسد از آغاز تا به پایانش، و هر انسانی در قیامت کبری دارای کتابی در دست خویش است که کتاب وجود است که به مثابه برگی از قرآن است. 172. و اما اندکی از انسان‌هایند که کل قرآن هستند و آنان در قرآن موسوم به علیین می باشند که نخستین آنها همان علی علیه السلام است. 173. به کل قرآن کسی می رسد که به وجود خود رسیده باشد، یعنی به الکتاب. 174. و می‌دانیم که در قیامت کبری نیز خداوند با کتابی در دستش به عرصه ظهور برای خلایق می آید و این کتاب وجود است، کتاب قرآن یا الکتاب. 175. امام علی علیه السلام می فرماید که خداوند جهان هستی را از کرم خیش آفریده است و در قرآن یکی از صفات قرآن هم کریم است، و در روایت داریم که خداوند نخست این کتاب را نوشت و سپس به آن امر به ظهور فرمود، یعنی این کتاب است
که جهان هستی را به امر خدا می آفریند و در حقیقت عامل امر کن فیکون است، چون کریم است. 176. دیگر از اسما و صفات قرآن همانا مبین است، یعنی آشکار کننده، و این نیز معنایی از ظهور هستی است از متن کتاب. و عجبا که هر موجودی در جهان یک آیه است و هر کلامی در قرآن هم یک آیه است و این همان است. این آیه ظهور آن آیه است. 177. می‌بینیم که همه اسما و صفات ربوبی خداوند هم بر قرآن هست: حکیم، کریم، مجید، عظیم، هادی، مبشر، رحیم، شافی، علی و عزیز. 178. و در کتاب قرآن نیز شاهدیم که خداوند در صدها آیه با چه غیرت و قدرت و قهر و غضبی از قداست و عظمت قرآن سخن میگوید و از آن دفاع می کند و مردمان را فقط به دلیل انکارش عذاب می کند و به دلیل تصدیقش می بخشد و اجر می دهد. 179. چون این غیرت و قدرت و حمایت و عزتی که خداوند درباره قرآن قائل است مطلقاً درباره پیامبرانش قائل نیست، و بلکه خود پیامبران هم مشمول اجر و عقاب مربوط به تصدیق یا تکذیب کتابش می شوند. 180. در سوره قلم نیز شاهدیم که خداوند چگونه منکران قلم و کتابش را مورد تهاجم و ادابت و حتی فحاشی و لعنت خود قرار می دهد که گویی از تمامیت عصمت خود دفاع می کند، که به راستی همچنین است و قرآن عصمت پروردگار است و خداوند از همه مخلوقات و ملائک و انبیاءش جمعاً اینقدر دفاع نکرده است که از قرآن دفاع کرده است. 181. در حقیقت کل بشریت در سرنوشت دو جهانش معلول رابطه و نوع برخورد و سلوک با کتابش قرآن است. 182. در پای بهشت و دوزخ و برزخ و طبقاتش جملگی از قرآن گشوده می شود و این است که می فرماید کافران به واسطه قرآن گمراه می شوند و مؤمنان هم هدایت می گردند. 183. قرآن هم شفا هست و هم شقا، هم نور است و هم ظلمت، هم هدایت است و هم ضلالت، هم رحمت است و هم غضب. 184. همه کتاب‌های الهی ظهور و بروز درجاتی از قرآن بودند و به لحاظ تاریخی نیز می‌دانیم که سوادآموزی و تعلیم نخستین از طریق کتاب‌های آسمانی و به واسطه انبیا و اولیای الهی بوده است و لذا همه کتاب‌های بشری بر روی زمین حاصل انواع رابطه و برخورد و سلوک انسانها با کتاب‌های آسمانی و قرآن است که در 3 دسته هدایت بخش، ضلالت بخش و مهمل تقسیم می شوند. 185. پس همه کتاب ها به گونه‌ای فرزند قرآن هستند، فرزندان خلف و ناخلف آن. 186. ترجمه های قرآن به فارسی تا کنون اکثراً بری از هر حس ایمان و معرفت و مسئولیتی خدایی است که بی ضررترین آن ترجمه تحت اللفظی و کلمه به کلمه قرآن است، هرچند بس کودکانه و امی و خام است و ما بقی عمدتاً از روی بلهوسی و خودنمایی و کبر و بازیگری ادبی است و گمراه کننده و به همین دلیل هنوز مفاهیم و معارف قرآنی وارد فرهنگ ما ایرانیان نشده است و در گویش و زبان روزمره ما هیچ نقشی ندارد و به جای آن در عوض معارف موجود در ادبیات عرفانی ما به خصوص حافظ و مولوی حضوری زنده دارد که تا حدودی جبران کرده است، ولی از آنجا که زبان شعر و استعاره است در فرهنگ عملی و جدی ما چندان دخیل نیست
الا از روی تفنن. 188. این اولین بار است که کل فرهنگ و معارف و اخلاق و باورهای قرآنی به واسطه مجموعه آثار این جانب بر زبان و ادبیات و اندیشه و فرهنگ ایرانیان وارد می شود و این توفیقی است که خداوند به جز بنده به کسی در این سرزمین نداده است در کل تاریخ اسلام از آغاز تا کنون. و این بدان دلیل بوده است که قرآن به همراه روح و ملائک بر این جانب نازل شد و به زبان فارسی سلیس در مجموعه آثارم جاری گردید و در همه قلمروهای حیات مدرن ایجاد فرهنگ نموده است. 189. در قرآن عربی می‌خوانیم که اگر خداوند این کتاب را به زبان عربی سلیس بر محمد نازل نکرده بود احدی ایمان نمی آورد. این آیه به وضوح این حقیقت را بیان می کند که هیچ کتاب آسمانی قابل تحویل و انتقال به زبان و ملت دیگری غیر از همان قوم و زبان نیست و موجب ایمان و هدایت هیچ قوم دیگری که زبانش متفاوت باشد نمی شود الا اینکه آن کتاب و دین آسمانی بر قلوب مؤمنانی از اقوام و زبانهای دیگری نازل شود. فلذا در طی این 14 قرن قرآن و اسلام سلمان فارسی و سایر عارفان بوده که موجب ایمان و هدایت ایرانیان در دین مبین اسلام شده است و نه قرآن عربی. یعنی اسلام ایمانی ایرانیان از طریق سلمان و حافظ و مولانا و امثالهم به این سرزمین رسیده است و نه اسلام عربی روحانیت که از طریق دربار بنی عباس به زور و زر و تزویر و تهدید القا شده است. 190. اسلام عربی روحانیت اساساً در ایرانیان ایجاد نفاق و خرافه و ضلالت نموده است و لذا قرآن از منظر این روحانیون نه کتابی برای معرفت و تفکر بلکه وسیله‌ای برای ثواب اخروی است و به درد پس از مرگ می‌خورد، همانطور که برای انبات و در قبرستانها و دعانویسی و استخاره و رمالی و امثالهم. 191. یعنی قرآن و اسلام ترجمه‌ای مطلقاً بر دل و جان و روان و حیات و فرهنگ و احساس یک قوم دیگری وارد شدنی نیست و جز ایجاد نفاق نمی کند. هرچند که حتی ترجمه قرآن هم در نزد اکثر روحانیون اعتباری ندارد و از نظر آنان همان عربی است که خاصیت دارد بی آنکه فهم گردد. 192. آن آیه مذکور در قرآن که اگر این کتاب به عربی سلیس نمی بود کسی ایمان نمی آورد را اکثر روحانیون داله بر این امر قرار داده اند که همه ملل جهان از جمله ایرانیان هم فقط بایستی با عربی وارد اسلام شوند و قرآن هم جز به عربی موجب ایمان و هدایت نمی شود و ترجمه و تداعی معانی آن باعث گمراهی است. و این عجیب ادراک مالی خولیایی و وارونه از قرآن است. این ماجرای اپرای قرآنی و آوازخوانی ها هم برآمده از چنین تصوری است و این همه تأکید و اصرار و وسواس جنون‌آمیز در تلفظ و قرائت الفاظ قرآن در قبال انکار مفاهیم و معارف قرآنی دال بر چنین برداشت وارونه‌ای از آیه مذکور می باشد که به راستی یک برداشت ابلیسی است که خصم معرفت گردیده است و اسلام را برای غیر عرب مذهب حماقت و جنون و خرافه ساخته است که اساس نفاق است. این نمونه ای از گمراه شدگی به واسطه قرآن است که اشرافیت زبان عرب و عرب زدگی است که بزرگترین دشمن قرآن و اسلام ایمانی در تاریخ بوده که حاملانش عارفان بزرگ ما بودند که قرآن را به زبان فارسی در قلوب خود یافته و به ایرانیان رسانیدند. 193. قرآن و اسلام نه به عربی موجب ایمان و هدایت غیر عرب می شود و نه با ترجمه.
هرچند که ترجمه ای سلیس و عالی باشد. ترجمه قرآن حداکثر میتواند موضوعی برای تحقیق علمی و آکادمیک درباره قرآن و اسلام باشد و نه موضوعی در جهت ایمان و هدایت روحانی. یعنی همان کاری که محققین اروپایی می کنند که همان را هم ما ایرانیان نکرده ایم و این از نفاق تاریخی ماست. و جریانی که در چند دهه اخیر به واسطه متفکرین ایرانی همچون دکتر شریعتی و طالقانی و مهندس بازرگان و امثالهم آغاز شده بود، هم پس از انقلاب اسلامی تحت عنوان مبارزه با التقاط در نطفه خفه و نابود گردید تا اسلام عربی، یعنی اسلام نفاق و خرافه، بتواند به عمر تاریخی خود بیفزاید و دکاندارانش برشکست نشوند. 194. ولی برای کسی که به نور معرفت ایمان آورده، همین قرآن عربی دریایی بیکرانه و بی انتها از اسرار و حکمتهای الهی در زمین و آسمان و انسان و تاریخ بشر است و مخزن همه علومی است که انسان مدرن برای حیات معنوی خود نیازمند به آن است و به قول علی علیه السلام در این کتاب به همه مسائل بشری پاسخ داده شده است: جامعه شناسی، روانشناسی، علوم سیاسی، علوم اقتصادی، بهداشت و درمان، تعلیم و تربیت، علم تغذیه و معیشت، آموزش و پرورش و علم خانواده قابل استخراج و تبیین است و ما در مجموعه آثار خود مبانی این علوم را استخراج کرده ایم که می تواند نخستین متون درسی دانشگاهی در رشته‌های علوم انسانی باشد که البته نیازمند تکمیل و تدقیق فراوان است. 195. اگر قرآن موجب هدایت مؤمنان و گمراهی کافران است و رسوایی منافقان، پس بایستی از هر آیه و معنایی از آن سه مفهوم و طرز فکر و برداشت و احساس و عمل قابل استنباط باشد که یکی مؤمنانه است و دومی کافرانه است و سومی هم منافقانه. که اولی هدایت بخش مؤمن به سوی خداوند و جنت الهی و سعادت و رضایت روحانی می شود و دومی به بیراهه و واژگون سالاری می کشاند و مبتلا به عذابها می کند و سومی هم ماهیت منافقان را رسوا می سازد. 196. ادراک مؤمنان و استنباط هدایت بخش قرآن به راه معرفت نفس و به روش تعویل و تعین است، ولی نوع گمراه کنندش به راه قیاس به نفس و منطق استکباری و فنی و تبدیلی و تجزیه و تحلیل است که به استفاده ابزاری از آیات می انجامد. و اما نوع رسوا کنندش که مختص منافقان است، فقط از منظر توجیه و تقدیس افکار و اعمال کافرانه تفسیر می شود و یک ماسک است که ماسک نفاق را بر می اندازد و منافق را از حریم قرآن و اسلام می راند و بر کفر می کشاند که خود یک جهش در سوی هدایت